پیامی به ملت ایران و دولت جمهوری اسلامی ایران، به ملت شریف ایران و به نهادهای دولت جمهوری اسلامی ایران پس از دوره دشوار که کشور از آن عبور کرد و با پایان یافتن اعتراضات و بازگشت آرامش و ثبات به فضای عمومی امید پردگر زنده شده است تا این تجربه به فرصت برای تأمل، بازنگری و سازندگی تبدیل شود. حفظ آرامش اجتماعی و احترام به قانون پایه اصلی قوت و تداوم دولتی هست و مرحله آخر نشان داد که ثبات واقعی تنها از طریق ایجاد توازن میان حفظ نظم عمومی و صیانت از کرامت انسانی و حقوق مشروع شهروندان در بیان مسالمت آمیز دیدگاه‌هایشان تحقق می‌یابد. برخورد قانونی نهادهای مسئول، احترام به روندهای قضایی و تقویت اعتماد متقابل میان دولت و جامعه از ارکان اساسی کشبردنی صفحه‌ای نو بر پایه گفتگو و مسئولیت جامعه در حفظ امنیت و وحدت کشور سرمایه ارزشمند برای آینده با ثبات و پویایی. ایران با تاریخ کهن و ملت آگاه خود از ظرفیت‌ها و توانمندی‌های فراوانی برخوردار است که می‌تواند با تکیه بر برخورد، حاکمیت قانونی و ترجیح گفتگو بر تقابل از بحران‌ها عبور کرده و چالش‌ها به فرصت تبدیل کند. امید است که مرحله پیشرو دوره برای آرامش، بازسازی و اصلاح تدریجی باشد، دوره‌ای که در خدمت منافع ملی، تقویت جایگاه کشور و حفظ امنیت و انسجام اجتماعی ایران قرار گیرد. با آرزوی امنیت و ثبات و پیشرفت برای ایران و ملت آن. الله حافظ.